اینو ببین لکات زستانه بود. و الان عکس هایی که دیروز گرفتن و معیارهایی که در آوردن متاسفانه آب قبل از 108 متر مکعب در ثانیه در رودخانه جریان داره. بالام بپیو براورده و کرنوستا اصل لبروی کاتی بیاوی خودن چیزن هاوینا چیشتا 8 متر مکعب آوی هی سر مبارکه. از 48 ساعت لچرکیدا. از 48 ساعت پیش ورودی آب به سد کاملا بسته شد و رودخانه انداخته شد. اصل ماوی دروج رابطه رک دروج تواوا آوکه بوسته دادی هیچ نرواد همون دیده سر مبارکه. متاسفانه به دلیل طول 53 کیلومتری این رودخانه قریب چند روز طول میکشه تا بستر رودخانه سیراب بشه و آب از فرو رفتگی خلاص بشه. و داخل لبروی کم روباره 53 کیلومتر چند روزی او زورتیانه با وشت و چند روزی پیچی کم او دوباره بگرده کاتی آسایی کنه. روال عادی آب از طی روزهای آینده شروع خواهد شد، اما بدانید که آب به طور کلی الان در زاب کوچک به دلیل گرمای هوا و تبخیر زیاد کلا نصف شده و رفت به سد ما نداره. چند روز داتو او در آسایی بیت و مشکلی همو آوکل روباره کرده بالام خدا ناگادارن استا خاوینا کاتی بیاویا بس آوک هر بگشتی کم بوده این هیچی ما یک خطرش ندارم بناوسته کنم. من فقط برام سوال اون کسانی که این موضوع رو سیاسی دانستن چطور توانستن ربط بدن این موضوع آب، سد و قطع آب رو با موضوعات سیاسی داخل اینجا و مرتبط با جمهوری اسلامی ایران. ما جیگه پرسیار جسترم سرمن چون او کسانی که ام بابتا به یک او گریدن بابتی که او چه گریدن با بابت سیاسی و کارت فشار ام چتانه. در حالی که ما میدانیم رابطه ما با شما، رابطه مردم و مردم شما به ظاهر دو ملت هستیم و این مرز بین ما یک مرز جغرافی و سیاسی ساختگی است، ولی اتحاد و اتفاق هم فامیلی خانوادگی و هم ریشه های فرهنگی و قومی شما بسیار به هم نزدیکه. لحالتی دائما خو من آگاداری ویش زن که ام سنوری که جغرافیا بالام ایما پیوندی لگالیه پیوندی ام سنور پیوندی که میجویه فرهنگی تکلاو ام سنوری که جغرافی سیاسی لسریه و مطمئن باشید هر گرفتاری برایشان پیش بیاد اولین کسانی که به داد شما خواهند رسید باز هم مردم ایران، کردهای ما، دولت ایران و ملت ایران هست. و دنیا دانه که ما دوباره اگر کشید پیش بوی و یکمین کسو یکمین خلق و یکمین ولات و آنها فریای و بکوی هر حکومت اسلامی ایران. از شما درخواست میکنم به تمام کسانی که به عنوان اعتراض به این مسئله آمدن و نشان دهنده مسئولیت مدنی بالای شما هم هست بفرمایید که این موضوع مطلقاً عمدن نبوده، سهواً بوده و متاسفانه بدون مطالعه توسط بخش‌های فنی وزارت نیروی انجام شده. و دول جناب دانکم خودن چالاکوان و زور جیگر ریز هم و خودن هم و برادران لفارون اوانش آگادار بکنم ام بابتی که لبروی که او بلندره دراسه لسن نکردبو هر اولی بابتی تل پشتی ام بازم تاکید میکنن و دوباره رابطه‌های عاطفی پیوندی که ریشه‌های فرهنگی عاطفی چشتا پیوندی و سابقه روابط تاریخی دو ملت اونقدر عمیق هست و پیوندی میجوی ام دونتو اونده قولا که به هیچ عنوان نمیتوان به هیچ جایی در این کارزار برای خدای نکرده اقدام غیر انسانی و خلاف اخلاقی نسبت به مردم خوب کردستان عراق انجام میده. هیچ با پیو چشانه که باسی کرد اما تاکید کنم که هیچ شونه که نیلن بابته که بتوی که بری اما چیزی که کار انسانی و کار چیزی که ام پیوندی کنه میوانی می. به خصوص که ما دوستدار مردم فرهیخته و با فرهنگ هستیم، نوع اعتراض شما تاثیرگذار، عمیق، اما قبل از این اعتراض ما به وظیفه انسانی خود عمل کردیم و از طریق
مقامات سیاسی کشورمون جلوی آبگیری سد رو گرفت. ایما خو جگر رضا پیوندی من هی لگل خلقی که با فرهنگن لاسی برزایتیم که مخالفه خوانا آواد در برنوانه بلام پیشو ایو اعتراض بیمه بدن بشوی که رسمی وانه مخوان بدوادنش ممکن لگل بیان پیوندی دارتانه هم پیشه چاره سرکی. من علم زمینشناسی نمیدانم، اما اگر که شرایط طبیعی اجازه بده در چند روز آینده جریان آب طبیعی خواهد شد. ما خوام لبوار زمینناسیا شارزانی مزو بالام لچند روز داتو او کاسایی بتو. و من هم اعتراض شما، هم نمادهای اعتراضی شما و همین اجتماع رو به سرعت به تهران منعکس میکنم و نگرانی های شما رو به مقامات کشورم ابلاغ خواهم کرد. ما هم شیوه اعتراض جناب دانه هم سمبولانه که ناونا هم چیزه به زودترین کات بلیانی پیوندی دارکن لیران آگادار کاملا بابد. به مردم خوب قرازه هم تبریک میگم که فعالان مدنی، روشنفکران و فرهنگی های بسیار متعهد و مسئولی داره که در گرمای شدید هوای برای دفاع از حقوق حقی اونها تشریف آوردن و به ما اعتراض کردن. به خلق با فرهنگ قلازه پیروزبایی کم لبروی که لم گرما و لم هاوینا ام چالاقوانان بشیوه که جوان هاتونه که لمافی خلقن اتفاق کنن بله. خیلی وقت شما نگیرم و سپاس گذارم. خاطر جناب دانزون نموز سپاس دوستان امروز دوست پاسانه من تشکر میکنم و من لسدمی اگم لو برای بخیر باشید لسدمی فاسو